دیروز نوام یکی از کتاباشو برام آورد تا واسش بخونم. کتاب از اون نوع کتابایی بود که روش عکس حیوانه و پایینش صدای حیوان. من هم شروع کردم با میمون صدای میمون در آوردن، با شیر نعره کشیدن، با گوسفند بعبع کردن، تا اینکه به عکس خروس رسیدیم. صدای خروس در زیر عکس اونطوری نبود که خروس‌های ما تو ایران به اون شکل میخونن، ولی من در هر حال صدای خروس ایرانی رو در آوردم. آقا نوام زوخ کرد و من به صدای خروس ادامه دادم، گو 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 گو، که یه هایی واقعی از انجیل تو ذهنم جان گرفت. در شام آخر مسیح زمانی که گفت یکی از شما به من خیانت خواهد کرد، که منظورش یهودا بود، پتروس میبینیم به غیرتش بر میخوره و بر میگردیم که من تا جای پای جان برای تو میستم. و عیسی اونجا حقیقت تلخی رو بهش میگه، امشب تا به هنگامی که خروس بانگ بر بیاره تو سه بار منو انکار کرده خواهی بود و همین طور هم میشه. روایت این قسمت صحنه دردناکی رو در مقابل چشم تصویر میکنه. همونطور که صدای خروس رو برای نوام در می آوردم و او غش غش می خندید، عزیزان من پتروس رو نمی دیدم، خودم رو می دیدم. ضعف‌هام و بیچارگی‌هام و این که چقدر از نظر وفا به عیسی کم میارم. بله به درستی هم که صدای بانگ خروس روایت زندگی من و شماست. چه باعث شد که پتروس نتونه قول خودش رو نگه داره و چه باعث میشه عزیزان که ما هم این قولهایی رو که هر روز به خداوند میدیم نگه نداریم؟ پتروس زمانی که پیرو مسیح شد از پی عیسی رفت، حقیقتا هم سخن او رو باور کرده بود. حتی در جایی خطیر ایمان خودش رو به مسیح به شکلی بسیار عالی بیان میکنه. در حالی که بسیاری از شاگردان مسیح رو ترک کرده اند، پتروس عنوان میکنه که نزد هیچ کس نمیشه رفت، چرا که کلمات حیات جاودان نزد مسیح است. و اونجا پتروس اعلان هم میکنه که عیسی پسر خداست. واقعا هم فردی با چنین غیرت، با چنین ایمان چی میشه که عیسی رو انکار میکنه؟ اگه به داستان این واقعه به دقت نگاه کنیم، خواهیم دید که شروع این شکست پتروس در پیروی از باغ گتسیمانی شروع میشه. عیسی پتروس رو همراه با یوحنا و یعقوب با خودش به باغ برد تا باهاش در دعا همراه باشند. اما وقتی که عیسی دعا می کرد، هر سه اونها خوابیده بودن. عیسی در اون شب بخصوص در اون دعا به همراهی اونها نیاز داشت، ولی اونها به خواب رفته بودند. می بینیم که عیسی به نزد اونها میاد و به پتروس میگه شم اون خابیده ای؟ نتونستی بیدار بمانی و با من اندکی دعا کنی؟ بابا بیدار باش، نخواب. زمان افتادن به وسوسه، زمان امتحان ایمانت خیلی نزدیکه. عزیزان میدونید چرا از امتحاناتی که سر راه ایمان ما قرار میگیره نمیتونیم رد بشیم؟ واسه این که زمانی که لازم بیدار باشیم به خواب میریم و همین هم ما رو به تله وسوسه ها میندازه و نهایت هم شکست میخوریم. پتروس به جای اون که بیدار باشه خوابید و به این ترتیب به دشمن فرصت داد که بهش صدمه بزنه. عزیزان زمانی که در خواب روحانی هستیم، کارهای غلط بسیاری از ما سر میزنه. پتروس به دنبال سربازان وارد حیات خانه کاهن اعظم شد و اونجا در کنار آتشی که دشمنان روشن کرده بودن نشست و با آتش دشمنان شروع کرد خودش رو گرم کردن. ما هم به این اشتباهات دست میزنیم.
با آدمهای شریر و بد، با کسانی که ارزشهای حاکم بر زندگیشون نشون دهنده بدیشونه معاشرت میکنیم و به این ترتیب با آتش اونها سعی داریم خودمون رو گرم کنیم. فرض ما از خودمون چنانه که انگاری در ایمان کاملا قوی هستیم و هیچ چیز ما رو نمیتونه زمین بزنه و بر این باوریم که معاشرت با اونها بر ما اثر نخواهد گذاشت. و اونجاست که یه امتحان کوچک میاد و ما رو به گفتن یک دروغ خیلی کوچک میکشونه و اونجا میبینیم که ای داد بیداد، کار از کار گذشت. ولی شکست ما که به اینجا ختم میشه. برای سرپوش گذاشتن به این دروغ کوچک مجبور میشیم ده ها دروغ بزرگتر بگیم و زمانی که چشم خودمون رو باز میکنیم و از این خواب روحانی و غفلت بیدار میشیم، خودمون رو در باطلاق بزرگی از گناه پیدا میکنیم. اون چه که به سر پتروس عزیزان اومد همین بود. زمانی که لازم بود از نظر روحانی بیدار باشه، به خواب رفته بود. با گناهکاران، با اونهایی که دشمن عیسی بودن نشسته بود و از همان آتش او هم داشت خودش رو گرم میکرد. و در حالی که خودش رو در ایمان قوی میدید، میبینیم که قادر نیست حتی از یک امتحان کوچک بگذره. پتروس دوست عزیزی چون عیسی رو انکار و اونجا بود که عمق زشتی کاری رو که کرده بود دید. فکر میکنم علت این که من و شما هم نمیتونیم به قولهایی که به خدا داده ایم عمل کنیم همینه. نسبت به مسائل روحانی در خواب هستیم. فکر نمیکنید که وقت بیدار شدنمان دیگر رسیده باشه؟